اگه عاشق کارهای رزینی و جزئیات ظریف فانتزی هستید این ویدیو مخصوصتون. قراره قدم به قدم یاد بگیریم گیر موهای خاص با فیمو و کلی ترفند کاربردی بسازیم که حتی اگه مبتدی باشی نتیجهش عالی بشه. پس تا آخر ویدیو همراه من باش تا با ساده ترین تکنیک ها نتایج جذاب خلق کنیم. آماده ای؟ بریم سراغش. فیمو یه نوع خمیر پلیمریه که بعد از پخت توی فرق سفت و مقاوم میشه. این خمیر هم به صورت خام برای شکل دهی موجوده و هم در انواع طرح‌های آماده که میتونیم مستقیما ازشون استفاده کنیم. توی این کار قراره از دو مدل آماده فیمو با طرح قلب و زمستونی استفاده کنم تا گیر موهای جذاب داشته باشیم. ترکیب رزین و هاردنر. اگه از ابتدای آموزش‌ها همراه من بودی حتما تا الان حسابی توی اندازه‌گیری و ترکیب رزین و هاردنر استاد شدی. اولین قدم همیشه اندازه‌گیری درست مقدار رزین و هاردنره. میزان رزینی که احتیاج داریم اندازه میگیریم و نصفش هاردنر اضافه میکنیم و خوب هم میزنیم تا کاملا یک دست بشه. چون قراره دو تا گیر مو متفاوت بسازیم مقدار رزین رو نصف کنم. یه قسمت رو بیرنگ نگه میدارم و قسمت دیگر رو با رنگ جوهری ترکیب میکنم. رنگ‌های جوهری شفاف و ترانسپرنت هستن، یعنی نتیجه نهایی ظاهری مثل شیشه رنگی داره. ریختن رزین در قالب و اضافه کردن فیمو. چون این تکه‌های کوچیک فیمو تمایل به ته‌نشین شدن دارن و ممکنه حباب‌های هوا زیرشون گیر بیفته، برای جلوگیری از این مشکل اول یه لایه نازک رزین داخل قالب گیر میریزن. میتونیم مستقیما فیموها رو داخل رزین بچینی یا قبل از قرار دادن در قالب کمی به رزین آغشتشون کنی تا یه پرایمر سریع انجام بشه و احتمال حباب کمتر بشه. فیموها معمولا خیلی کم حباب میدن، ولی اگه از تزیینات دیگه‌ای مثل گل خشک یا صدف استفاده میکنی که منافذ بیشتری دارن، حتما قبلش با یه لایه نازک رزین پرایمرشون کن تا از ورود هوا به داخل رزین جلوگیری بشه. اگه دوست داری کارت یه درخشندگی خاص داشته باشه، یه مقدار اکریل ماجیک به رزین اضافه کن. این اکریل ها توی زاویه های مختلف نور رنگ ها و درخشش متفاوت دارن و کار نهایی رو خیلی جذاب تر میکنن. طراحی گیره دوم با ورق نقره و جوهرنده کنید. برای گیره دوم میخوام یه تکنیک متفاوت رو امتحان کنم تا یه حالت زمستونی و شبیه موجهای یخی ایجاد بشه. یه تیکه ورق نقره رو برمیدارم و با قاشق آروم به قسمت‌های کوچیک‌تر خردش میکنم. بعد داخل قالب پخش میکنم. حالا یه قطره جوهر الکلی آبی رو داخل رزین میچکنم و خیلی آروم با خلال دندون پخش میکنم. نکته اینجاست که نمیخوایم کل کار آبی بشه، بلکه فقط رگه های آبی ملایم ایجاد میکنم که حالت موج داشته باشن. تفاوت این روش با روش اول چیه؟ تو گیره اول رنگ جوهری کاملا با رزین ترکیب شده، ولی توی این مدل فقط خطوطی از رنگ روی سطح باقی میمونه و یه حس طبیعی‌تر و لطیف‌تر ایجاد میکنه. این تکنیک برای طرح‌های الهام گرفته از طبیعت مثل دریا، یخ یا ابر خیلی کاربردیه. حبابگیری و خشک شدن رزین تقریبا کارمون تموم شده، ولی قبل از اینکه قالب رو کنار بذاریم باید یه حبابگیری انجام بدیم و 24 ساعت صبر کنیم تا رزین کاملا خشک بشه. نصب اتصالات گیره. بعد از اینکه رزین کاملا خشک شد نوبت به چسبوندن گیره‌های فلزی میرسه. برای این کار دو تا روش داریم: چسب 1 2 3 یا روش سری که گیره رو محکم سر جاش نگه میداره، و رزین. اگه میخوای گیره و اتصالاتش کاملا همرنگ و یک دست بشه میتونی با یه لایه نازک رزین اتصال رو انجام بدی. حواست باشه قبل از چسبوندن قسمتی که قرار دیده بشه رو روی سطح میز بذاری و به قسمت پشتی چسب رو اضافه کنی تا دقیقاً سر جای خودش گیره محکم بشه. و اینم از گیره های جذابمون. حالا که این تکنیک رو یاد گرفتیم میتونی با ترکیب رنگ ها، اکریل ها و ورقه های فلزی مختلف بی نهایت طرح جدید بسازی. حالا نوبت توه. این تکنیک ها رو امتحان کن و تجربه هاتو با هم به اشتراک بذار. اگه سوالی داشتی توی کامنت ها بپرس تا کمکت کنم. اگه از این ویدیو خوشت اومد ویدیو بعدی قراره حتی هیجان انگیزتر باشه. تو ویدیو بعد میخوام یه تکنیک فوق العاده بهت یاد بدم که طرح‌های رزینیت رو شبیه بافت‌های میکروبی و طبیعی کنه. پس اگه دوست داری یاد بگیری چطور یه گردنبند و گوشواره خاص و منحصر به فرد با تکنیک میکروبی بسازی، حتما ویدیو بعدو از دست نده. تو ویدیو بعد میبینمت.